دیگه باید به کارام برسم، برنامه‌ریزیم برسم، به کار شخصی خودم برسم و به خاطر این میگم خیلی مفیده که دوتا کار میخوایم انجام بدیم که حتما همراه من باشید. به در خانوما خیلی میخوره ولی به نظر من آقایونم باید به پوستشون برسم و درباره موضوعی هم که میخوایم صحبت کنیم که درباره برنامه‌ریزیه همه باید انجام بدن، خانوما آقا نداره. خلاصا رفتم دوش گرفتم. اول از همه باید چیکار کنیم؟ مام پروداکتمون رو بزنیم. من مام نیوا استفاده میکنم. فکر میکنم الان 3 سال داره میشه که فقط نیوا دارم میزنم، چون زمانی که میزنید من آدمی نیستم که اصلا عرق بکنم ولی اینو میزنم حتی اگه یه ذرم عرق میکردم دیگه نمیکنم. یعنی میتونم بگم شما تا 3 روز قشنگ بوه همین مام رولتو میدید. اصلا باید همون که برقید برید ولی نیاز به همون پیدا نمی کنید. خیلی خیلی عالیه. خیلی بعد همون من همیشه نرم کننده صورتم میذارم، مرطوب کننده صورتم میذارم ولی امروز اومدم با یه ماسک جوانساز که هر کی انجام داده میگه عالیه، منم درستش کردم واسه اولین بار میخوام استفادهش کنم. فقط نیاز دارید به شیر و دانه چیا. من از شب قبل درستش کردم، گذاشتمش توی یخچال که سفت بشه. بکنم مجبورم اصلا با دستم بزنم دوباره. وقتم شستم واقعا یکی دو درجه صورتتون قشنگ روشن میشه، خیلی شفاف میشه. شیر کلا خاصیت خیلی خوبی داره، اگه توی از این پیس پیسا بریزید به صورتتون بخواد یه روز درمیونم پیس پیس بکنید خیلی خوبه، نتیجهشو میبینید. ولی این ماسکو بعد چند بار من امتحانش برو پایین چند بار امتحانش بکنم که قلقش دستم بیاد که سفت بشه، ولی واقعا نتیجه خوبی داره. چند بار امتحان کنید. از همون که میام موهام که یک کوچولو خوش بشه ولی نمدار باشه هنوز، از روغن آرگان استفاده می‌کنم. روغن آرگان هم که برندهای مختلفی داره، من این برندی که گرفتم خوبه. یکم روغن آرگان به موهام میزنم، جلوی موهام هم تصمیم گرفتم که بذارم بلند بشه. یه ذره هنوز دو دلم چون 2 سال جلوی موهام چتریه، بعد خیلی باش من ارتباط گرفتم، الان دو دلم که بذارم بلند بشه یا نه نمیدونم. حالا شاید یه ذره بلند شد دوباره پشیمون شدم کوتاه کردم، ولی من تصمیم گرفتم فعلا بلند بشه. بعدش هم که لبلومو میزنم که برند نیوه آه هلوه. بعد همون همیشه از برش خشک استفاده میکنم. خیلی ها دیگه الان باش آشنا شدن ولی اگه شما تا الان برش خشک نگرفتید امروز سفارشش بدید، واقعا عالیه. این براش ببینید بهتون نشون بدم، موی اسبه، پشتش هم که اینجوری میتونید دستتون ببرید داخل راحت براش کنید. مدل گرد داره و این مدلیو داره برای اینه که پوست خیلی شفافتر و صافتری دارید، یعنی برق روی پاتون رو به مرور زمان شما احساس میکنید و اگه مثلا پوست مرغید خیلی خیلی مفیده. ولی این براش زمانی که میان تولیدش میکنن به این دلیل میاد تولید میشه که بهش گفتم براش از بین بردن، مخصوص از بین بردن سلولیت، ولی این سلولیت رو نمیتونیم بگیم از بین میبره، به خاطر اینکه شما وقتی براش میکنید تو بدنتون خون جریان پیدا میکنه، به این دلیل تاثیر داره روی سلولیتتون. پس 1 رو سلولیت تاثیر داره، براقیت رو پوستتون روی ساق پاتون رو قشنگ میتونید مشاهده کنید بعد 1 ماه حالا استفاده بکنید و اگه پوست مرغید عالیه. بعد اینکه براشم کردم از لوسیون استفاده میکنم. یه لوسیون دارم که شفتالو عسله که الان فکرم 1 سال خریدمش، هنوز انقدر دیگه ازش مونده. برای زمستون خوب، برای تابستون خوب نیست چون خیلی پوستتو بدتر داغ میکنه. برای همین من اومدم برای اولین بار این نیویا
این نیوه ها رو خریدم، کره و شکلاته اینه، خیلی طرفش شنیدم، قیمتش هم خب نسبت به اون خیلی بالاتر بود. الان میخوام مثلا اولین بار بزنم، الان البته هوا داره سرد میشه بعد اونو بزنم، ولی میخوام الان مثلا اولین بار اینو افتتاحش کنم ببینم که چیه. چقدر بوی خوبی داره، بوش خیلی خوبه، خیلی بدم مازش کردم. یه خوبی که این لوسیون داره اینه که سریع جذب میشه، واقعا جذب میشه. ولی من این لوسیون رو که میزنم برند بنریه، نمیدونم جای دیگه هست یا نه، ولی من فقط تو ترکیه دیدم. یه بار آف گذاشته بود، من تو آف خریدم که ببینم که چطوری خوبه یا نه. یه بدی که داره سریع جذب نمیشه، یعنی بدنتون چربیه رو خیلی احساس میکنه و پوستتون کامل سفید میشه تا این میخواد جذب بشه. ولی این واقعا سریع جذب بدنم شد، یعنی یه خاصیت نرم کنندگی و داد، ولی سریع جذب بدنم شد، خیلی خیلی بهتر. میم گرونتر بود، حدود فکر کنم 4 برابر بیشتر بود قیمتش، ولی خیلی خوبه. یعنی کلا دیگه همینو من میخرم، واقعا عالی بود. یه بار که بهتون نشونش بدم که اگه خواستید ازش عکس بگیرید بدونید چیه. این 400 میله، این 1000 میل بود. میم یک ساله من اینو دارم. من زمانی که دیسیپلین ندارم استرسام خیلی بیشتره، خیلی بیشتره. الان این هفته که هفته اول دانشگاه بود، ویدیو قبلی گذاشتم درباره روز اول دانشگاه. روز اول دانشگاه یه ذره استادا میخواستن با ما آشنا بشن اینا، خیلی درس ندادن، ولی 3 تا از استادا درس دادن. یکیشون که اینتروداکشن تو متماتیکمه، ریاضیه، خیلی درس داده و من باید واسه اینا برنامه‌ریزی کنم. دو تا دیگه هم درس دارم، اینتروداکشن تو اکونومیکمه و یکی دیگه هم درباره قانونه. باید الان برای این برنامه‌ریزی کنم چون من این هفته نشستم بخونم. حالا برنامه‌ریزی که من میکنم الان مهم نیست شما چه دانشجویی دارید ویدیو من نگاه میکنید، دانش آموزی، دانشجویید، یا اصلا هیچ کم اینا نیستید، درس نمیخونید، شغل دارید، یا اصلا شغلم ندارید، میخواید یه برنامه‌ریزی برای زندگیتون بکنید که روی نظم بیافتید، یه کاری شروع کنید، این ویدیو برای همه است، برای فقط یه گروه خاص نیستش. شروع میکنیم از شغل. اگر شغل داری یا میخوای اصلا برنامه‌ریزی بکنی، الان برای مثال درباره یوتیوب من اومدم یه دفتر برای خودتون همیشه تهیه بکنید که برنامه‌ریزیتون رو داخلش بنویسید. من اومدم صفحه ها رو جدا کردم. یعنی چی؟ یه صفحه درباره ولاگایی که باید بیرون از خونه بنویسم، برای خودم 1 2 3 گزینه بندی کردم که باید چیکارا بکنم. صفحه بعد این ولاگا که داخل خونه است، مثل امروز روتین پوستیمه، درباره یه موضوعی من میخوام صحبت کنم، و میام برای خودم هر سری یه ایده به ذهنم یهو شب میرسه، همون موقع دفتر رو برم دارم مینویسم. هر کدوم انجام بدم یه دونه نگاه کنید تیک قرمز جلوش میزنم. خب الان من 11 تا گزینه، ببخشید 14 تا گزینه نوشتم. از 14 تا 6 تا اینجا، یه دونه اینجا، از 14 تا 7 تاش رو انجام دادم. 7 تا دیگه مونده که من باید برنامه‌ریزی کنم اینو انجام بدم. برنامه ریزی که باید بکنید، شما بیاید روزا رو واسه خودتون بنویسید و تو هر روز متناسب با انرژی و وقتی که دارید بیاید ساعت بنویسید برای خودتون. این نباشه که بگید فردا این کار رو میکنم ولی ننویسید. اگه ننویسید به هیچ عنوان این کار رو انجام نمیدید. اگه اون روز نتونستی انجام بدی، مجبوری کاری که دیروز باید انجام میدادی و فردا انجام بدی، ولی خودت متوجه میشی که چه کار اشتباهی کردی، چون رو هم دیگه تلمبار میشه، نمیتونی برسی بهش. اگه هم بخوای بهشون برسی خیلی خوب نمیتونی فوکوس کنی، خیلی نمیتونی انرژی تو قشنگتر بذاری برای اون کار. برای همین سعی کنید همون روز انجام بدید، مگر اینکه یه کار خیلی فوریتی واسهتون پیش بیاد. مثلا یه کار اداری دارید که باید برید به اون برسید و تایمش طول کشید و نتونستید تو اون روز به اون کارتون برسید، آره. ولی اگه بحث تنبلی و اینا، این دیگه مشکل خودتونه، باید واقعا حلش کنید، باید با این موضوع یه جوری کنار بیاید، خودتون رو از رو تخت بلند کنید، از تو گوشی سرتون رو بکشید بیرون، مجبورید این کار رو انجام بدید برای موفقیت خودتون.
الان درس هفته پیش من رو هم دیگه تلمبار شده. من اگه میتونستم همون روز بخونم الان مجبور نمیشدم سه تا درس رو با هم بخونم، و سه تا درسی که زبان خودم نیست برای من خیلی سخت داره و الان خیلی باید اذیت بشم. من شنبه یک شنبه تعطیلم، میتونم به این کارم برسم، ولی هم باید یه جوری برنامه‌ریزی کنم که درس بخونم تو اون روز تعطیلم، هم باید یه جوری برنامه‌ریزی کنم که کل هفته که من درس خوندم آخر هفته رو به تفریح هم برسم. خب پس بعد واسه این چیکار کنم؟ یا باید تفریح رو انجام بدم یا باید درس رو برسم دیگه. برای همین نیاز دارم به برنامه‌ریزی. الان برنامه‌ریزی که من میخوام انجام بدم تو دوره مدرسه اون 3 سالی که خیلی خوب درس می‌خوندم برای کنکورم این کارو انجام داده بودم و نتیجه واقعا خوبی داشت. شما هر کاری، هر درسی که توی اون روز میخونید همون روز بیاید خونه بعد از ظهر یه مرور کنید. چون یه مرور بکنید یعنی به اندازه 20 دقیقه نیم ساعت وقت بذارید، نیم ساعت بیشتر اصلا طول نمیکشه، بنظر نیم ساعت بخواید وقت بذارید قشنگ میمونه تو زمین ناخودآگاهتون، خیلی خوب یادش میگیرید، فراموشش نمیکنید. ولی اگر ولش کنید هفته دیگه یادتون نیست، به شما یادتون نیست. حالا برنامه‌ریزی ما معلوم میخوام بنویسم. الان که هیچ چاره‌ای ندارم به جز اینکه سه تا درسی که من این هفته باید میخوندم و نخوندم مجبورم همین الان تمومش کنم بخونم امروز، چون امشب شب تولدمه و اینکه فردا من میخوام برم برای تولدم نمیدونم برنامه خاصی فعلا ندارم، ولی خب برای تولدم 100 درصد میخوام یه کاری انجام بدم، برای همین مجبورم امروز درسمو تموم کنم. الان من برم برای برنامه‌ریزی این هفتم و اینکه وقتی که برنامه‌ریزی واسه کل هفتهتون می‌کنید دوباره آخر هفته بعد برنامه‌ریزی هفته دیگه‌تون بکنید دیگه. هی چیز نکنید، همونو توی دیوار نچسبید، ببینید واسه خودتون دوباره برنامه‌ریزی کنید، تیک بزنید که انجام دادم انجام دادم انجام دادم. خب پس برنامه‌ریزی هفتگی انجام بدید، ننویسید الان برای کل سالتون که دوشنبه بعد این کار کنم چهارشنبه بعد این کار کنم، بذارید واسه تون تنوع داشته باشه و زمانی که می‌نویسید خیلی خیلی حس قشنگ‌تری دارید. آخرین جمله‌ای هم که میخوام بهتون بگم و دیگه من برم درسامو شروع کنم بخونم اینه که برای هر چیزی که دوست دارید بهش برسید تلاش کنید، چه علاوز شغلی باید تلاش کنید چه علاوز درسی باید تلاش کنید، تلاش کنید واقعا براش به بهترین جا میرسید. اگر دیدید که یه رشته یا درس خوندید به اون جایی که دوست داشتید برسید نرسیدید، بدونید که قسمت شما اون نبوده، تو سرنوشت شما اون رشته اصلا نبوده که بخواید تو اون رشته پیشرفت کنید، یه سری دیگر رو امتحان بکنید. 100% نتیجه میگیرید، کم نیارید. فقط بازم میگم هر وقت احساس کردید خسته اید یه روز استراحت کنید، نیاز داشتید به دو روز استراحت کنید، ولی روز سوم پاشید با انرژی کارتون رو انجام بدید، نتیجه خیلی خوبی تو آینده میگیرید. دوستتون دارم. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره، کامنت حتما بذارید، نظراتتون رو بگید، ویدیویی که دوست دارید من بگیرم بهم بگید، من حتما واسهتون انجام میدم. تا ویدیو بعدی، بای بای.